دستهای سردش منو به غار کشید. گفت یا تغییر کن یا عواقبش رو ببین. وجود تو اینجا بی دلیل نیست. شما هم اگه تجربه یا داستان ترسناکی دارید میتونید اونو به آیدی تلگرام که روی صفحه نوشته شده ارسال کنید. منتظر داستانهای ترسناک شما هستم. سلام، اسم من اشکانه و 29 سالم. به هیچ چیز جز توانایی ها و علم خودم اعتقاد ندارم. در مورد دین و مذهب هیچ وقت فکر نکردم. برای من همه چیز به علم برمیگشت، چیزی که قابل اثبات باشه. همیشه توی زندگیم دنبال قله ها بودم، نه قله های مذهبی و معنوی، بلکه قله های فیزیکی. کوه ها همیشه منو به خودشون جذب میکردن. یه روز تصمیم گرفتم کوهنوردی کنم، اما این بار به جایی که اون منطقه رو میشناسم. رفتم به دل کوههای هزار مسجد، یه جای دور افتاده که کسی نه ازش خبری داشت نه کسی جرأت میکرد به اونجا بره. راه افتادم به سمت کوههای هزار مسجد. وقتی رسیدم اونجا، روز اول کوهنوردی، هیچ مشکلی نداشتم. هوا ابری بود و برف میبارید و حتی درخت‌های تنومند که به سختی از برف بیرون می‌زدن منو بیشتر به سکوت و آرامش نزدیک می‌کرد. شب اول رو در کنار آتیشی که خودم درست کرده بودم گذروندم. به تماشای آسمون پرستاره نشسته بودم. در دلم به خودم افتخار می‌کردم که چطور میتونم تنها و بدون نیاز به کسی در دل طبیعت زندگی کنم. احساس قدرت می‌کردم. اما شب دوم بود که همه چیز تغییر کرد. اون شب برف به شدت زیاد شد و باد سرد به همراه داشت. درخت‌ها توی باد تکون می‌خوردن. منم لیوان دمنوشم و دستم گرفته بودم و می‌خوردم. همه چیز عادی بود، اما یهو هوا تاریک‌تر شد و ابری‌تر. احساس کردم که یه نیروی غیر قابل توضیح اطرافم هست. به طور ناخودآگاه سرم رو بلند کردم و از دور سایه‌ای رو دیدم. خیلی زودتر از اون چیزی که تصور کنم اون موجود نزدیکم شد. قبل از اینکه بتونم هیچ حرکتی کنم، اون موجود به واضح در جلوی من ایستاده بود. یک موجود سیاه و بدون چشم که به طرز عجیبی پر از تاریکی بود. وقتی به من نگاه کرد، حس کردم که در دلش چیزی از سرنوشت من مونده. صدای اون موجود از تمام اطراف من می اومد. من تو رو میشناسم. تو نه خداپرستی نه دیندار. تو فقط به علم اعتقاد داری، اما اینجا به چیزی بیشتر از علم نیاز داری. حرفاش مثل رعد و برق توی ذهنم میپیچید. باورم نمیشد. اینجا توی دل کوه وسط برف و تاریکی من با یک موجود غیر قابل باور روبرو شدم. بدنم از ترس سست شده بود. لبهام خشک شده بود و نمیتونستم حرف بزنم. اون ادامه داد: تو باید چیزی رو بفهمی. انتخاب با توه. یا تغییر کن و بپذیر یا با عواقبش روبرو شو. نمیدونستم چی بگم. توی فکر بودم که با خودم فکر میکردم آیا ممکنه این موجود راست بگه یا دروغ. به یک باره دستای سردشو دور من انداخت و کشید به پایین. نتونستم مقاومت کنم. در یک چشم به هم زدن از داخل برفها منو به داخل غار کشید. غار سرد و تاریک بود، اما چیزی توش بود که نمیشد ازش چشم برداشت. داخل غار شعله‌های ضعیفی از نور در حال لرزیدن بود. وقتی به اطرافم نگاه کردم، در اون تاریکی چندین موجود دیگه هم در حال عبادت و خوندن دعا بودن. اجنه هایی که هیچ شکلی از انسان نداشتن، اما در این حال به نظر می رسید که درک عمیقی از چیزی بزرگتر از خود دارن. شبیه چیزی که من همیشه فراموش کرده بودم. یه حس عجیب در من پیدا شد. اونا به مدت هزاران سال در حال عبادت هستن. هیچ وقت از مسیر خود منحرف نمیشن. هیچ چیزی نمیتونست باورهاشون رو تغییر بده. اون با صدای سنگینش گفت: اینها اجنه‌ای هستن که 2000 سال است که در این مسیر ایستادن. برای هیچ چیزی از عبادت دست نکشیدن. همونطور که میبینی هیچ وقت از راه خود منحرف نشدن. اینجا درک کاملی از خداوند دارن. حالا تو باید بفهمی که علم بدون ایمان نمیتونه پاسخگوی همه چیز باشه. حرفای اونو نمیفهمیدم. چرا باید ایمان داشته باشم؟ چرا باید چیزی بیشتر از علم رو قبول کنم؟ من همیشه فکر میکردم علم همه چیز رو توضیح میده.
من همیشه به توانایی‌های خودم اعتقاد داشتم، اما اینجا این اجنه ها که هزاران سال عبادت کرده بودند چیزی غیر از علم می‌خواستند، چیزی که به هیچ وجه به آن دست نیافته بودم. جن دوباره به من نگاه کرد و گفت تو باید انتخاب کنی. تو میخوایی به علمت ادامه بدی یا باید به حقیقتی که اینجا وجود داره نزدیک بشی. ایمان و علم هیچ وقت نمیتوانند از هم جدا شوند، اما باید این رو بفهمی که علم تنها بخشی از حقیقت رو نشون میده. حس کردم که دلم میلرزه. اینجا در دل این کوه، در مقابل این موجودات، حس کردم که چیزی عمیق‌تر از اون چیزی که تا حالا فهمیدم وجود داره. این اجنه با تمام تاریکیشون به چیزی اعتقاد داشتن که فراتر از علم بود. شاید واقعا چیزی به نام ایمان وجود داشته باشه که من هیچ وقت بهش توجه نکردم. من نمیدونستم باید چی کار کنم. چیزی در درونم میگفت که باید تغییری در خودم ایجاد کنم. آیا میتونستم یا آیا میخواستم؟ همونطور که جن به من گفت باید انتخاب کنم، من نمیتونستم هیچ چیز رو به راحتی بپذیرم. هنوز در ذهنم به علم و منطق چسبیده بودم. احساس میکردم که ممکن است اینا همش یه فریب باشه. به همین دلیل وقتی جن گفت که باید انتخاب کنم، تصمیم گرفتم مقاومت کنم. اما تو همون لحظه چیزی در محیط اطرافم تغییر کرد. جن با آرامی دستش رو به طرفم دراز کرد و با صدای سنگین گفت انتخاب کنش کن، اما به یاد داشته باش که گاهی اوقات حقیقت باید با درد و آزمون ها به تو برسه. ناگهان قبل از اینکه بتونم واکنشی نشون بدم، حس کردم که بدنم به شدت سنگین شده. نمیتونستم خودم رو کنترل کنم. انگاری که یک نیروی ناشناخته منو به حرکت در می آورد. به یه چشم هم زدن خودم رو در یک فضای تاریک و سرد دیگه دیدم. دیگه نه در غار بودم، نه در کوه. در یه زندان تاریک و سرد محکوم شده بودم. دیوارهای سنگی و با ضخامت اطرافم رو پر کرده بودن. درون این زندان هیچ چیزی جز تاریکی و سکوت و سرمای شدید احساس نمی کردم. جن که کنارم ایستاده بود گفت اینجا جای کسانیه که هنوز از حقیقت واقعی فرار میکنن. تو هنوز باور نکردی که علم و ایمان هیچ وقت نمیتونن از هم جدا بشن. باید در اینجا باشی تا به درون خودت نگاه کنی. باید خودت رو بشناسی. این زندان برای من بیشتر شبیه یه آزمایشگاه بود، مثل یک جهنم که برای من ساخته شده بود تا به حقیقت و ایمان پی ببرم. روزها و شبها در این زندان گذشت. هر لحظه مثل یک سال برای من طول کشید. هر لحظه در دل این تاریکی من خودم رو در برابر شک و تردید بیشتری می دیدم. هیچ کس به من پاسخ نمی داد. اجنه‌ای که منو در این زندان انداخته بود هیچ وقت وارد زندان نشد. گاهی صدای قدم‌ها و زمزمه هاشو شنیدم، اما هیچ وقت به سمت من نمی اومد. تنها چیزی که میشنیدم صدای سکوت بود. در دل این سکوت گاهی از خودم میپرسیدم که آیا به حقیقتی که جنها از آن صحبت میکردن پی خواهم برد. بعد از مدت‌ها در این زندان سرد و بیرحم بالاخره روزی فرا رسید که در زندان باز شد. جن دوباره جلوم ظاهر شد، اما این بار هیچ گونه تهدید یا پرخاشگری در صدایش نبود. فقط نگاه آرومی به من انداخت و گفت حالا که به اینجا رسیدی وقتشه که آزاد بشی. اما این آزادی جسمی نیست، آزادی حقیقی است. از درون تو میآید. بلافاصله احساس کردم که دنیای اطرافم شروع به تغییر کردن داره میکنه. دیگه زندان نبود. حتی دیوارها ناپدید شده بودن. به احساس میکردم که دوباره در دل کوهها هستم. اما حالا دیگه هیچ چیزی مانند گذشته نبود. برف و کوه، سکوت، همه چیز در نگاه من تغییر کرده بود. اون جن با صدای آروم گفت تو آزاد هستیش کن، اما آزادی اصلی اینی که بتونی علم و ایمان رو در کنار هم ببینی. ما اجنه ها که در این کوه ها زندگی میکنیم همیشه به چیزی فراتر از علم اعتقاد داشتیم. چیزی که به اون ایمان داشتیم ما رو به مسیر درست هدایت کرد. علم میتونه دنیا رو توضیح بده، اما ایمان دنیا رو معنا میبخشه. حالا میتونی انتخاب کنی. ایمان و علم و آزادی همه در کنار هم معنا پیدا میکنن، اما یاد بگیر که از این لحظه به بعد
هر چیزی رو که میبینی تنها در مرز علم نذار. همونطور که جن محو میشد، من در دل این کوههای سرد درک کردم که باید راهی برای تطبیق علم و ایمان پیدا کنم. شاید این تنها راهی بود که میتونست منو به حقیقت برسونه. با احساس سنگینی در قلبم کوههای هزار مسجد رو ترک کردم، ولی دیگه هیچ چیزی در دنیای من مثل قبل نبود. این سفر من یک سفر از علم به ایمان، از تردید به یقین و از زندانی شدن به آزادی بود. آزادی که به خودم تعلق داشت، آزادی که در دل باورهایم پیدا کردم. همینطور که دیدیم، اشکان کوهنوردی که هیچ وقت به چیزی جز علم اعتقاد نداشت، در دل کوههای هزار مسجد با ایمان روبرو شد و تغییر کرد. داستان امشبمونم تموم شد. یادتون نره این ویدیو رو لایک کنید و حتما کانال ما رو سابسکرایب و نظر خودتون رو هم درباره این داستان‌ها و ویدیوها برامون کامنت کنید. در دل برف و تاریکی شب چشم دوختم به پایان این شب. سایه‌ای آمد از پشت سرم، برد دلم را ز وحشت نماند در سرم. خدا یار و نگهدارتون.